کرم پودر دو دسته است. ببین به زبون خیلی یعنی راحت بخوام بهتون بگم، کرم پودر رو میریزی رو دستت، اگه شره کرد رقیق بود یعنی کرم پودر من کاورش پایینه، مناسب تره برای پوست خشک. اگه کرم پودر ریختم رو دستم غلیظ بود، شره نکرد، سفته، یعنی کرم پودر من کاورش بالاست، مناسب تره برای پوست چرم. نمونه استیلادری که همه میشناسید، وقتی میریزی رو دستت شره میکنه یا نه؟ بله. پس چجوری میدونی مخصوص پوست چربه؟ به خاطر همین خیلی ها اینو میزنن رو بینی، میگن وای ترک ترک خورد. پوستی که چربه رو اگه خیلی چرب باشه با استیلادر تست کنین، امکان نداره با استیلادر خالی جواب بگیرین. کرم پودر بریده میشه، چربی پوست انقدر زیاده کرم پودر بریده میشه.